80 گرم بیکینگ پودر داریم، یک قاشق سوپخوری که من ترکیب کردم، شکر 200 گرم، ماست پرچرب که حتما باید ماست پرچرب باشه 150 گرم، تخم مرغ 4 عدد، وانیل 1 قاشق چایخوری که من وانیل رو هم ریختم روی تخم مرغ. برای مواد میانی 100 گرم هم روغن مایع داریم. برای مواد میانی کیکمون 2 قاشق سوپخوری شکر قهوه‌ای، 2 قاشق سوپخوری دارچین، 2 قاشق سوپخوری پودرنارگیل داریم که مهم نیست چرب باشه یا کم چرب. میتونن دوستان یک قاشق از دارچین رو هم کم کنن، از دارچین کم کنن اگر دوست نداشته باشن، ولی دارچین بیشتر باشه خوش‌طعم‌تر میشه. بله، هم از نظر دارویی هم از نظر طعمش. بله، با اجازهتون بریم برای آماده سازیش. ما ابتدا تخم مرغ و وانیل رو میریزیم توی ظرف و با دور تند همزن شروع میکنیم به زدن. زمانی که تخم مرغ کف کرد شکر رو بهش اضافه میکنیم، 2 دقیقه میزنیم تا کرم رنگ بشه و حجم بگیره. که من همزن روشن میکنم دیگه توضیح نمیدم. رو جمع کنن که ذرات در حد مخلوط شدن کافیه. بعد ما شروع میکنیم آرد رو طی 2 مرحله اضافه میکنیم. آرد و بیکینگ پودر رو دیگه چی بود خانم؟ همین مواد خشک. حتما آرد رو علک کنن، هم هوادهی میشه، باعث میشه کیکشون سبک بشه و همین که اگر ناخالصی داشته باشه گرفته بشه. با دور کند همزن ما این کار رو انجام میدیم. ما کفه اگر قالبمون شیفون باشه مثل قالبی که من آوردم الان نشون میدم خدمت دوستان، همه دور قالب دور تا دور اطرافش رو با کره چرب می‌کنیم.
اگر هم از قالب‌های معمولی استفاده میکنن که کاغذ روغنی بندازن و دور قالب رو با کره چرب کنن. مخلوط میکنیم تمام آرد ترکیب بشه. اینجا مواد میانی با هم همش ترکیب بشه. اینا رو اضافه می‌کنیم به خمیر؟ نه، برای نیمی از مواد رو می‌ریزیم داخل قالب. قالب رو کامل با کره چرب کردیم. الان این مواد رو می‌ریزیم داخل قالب. میشدم تو این مرحله تو مواد خشک و آرد ریخت دیگه اینا رو دیگه یک دست میشه. یک دست بله. میشه. این کیک رو وقتی برش میزنیم حالت موج ایجاد میشه. وقتی که میپزه مواد حرکت میکنه حالت موج ایجاد میشه. سینامونش به خاطر اینه. بله. مولایی. این سینامونه تو خود سینامون کیک این کارو کرده. بله. حرکت میکنه. اگر دوست داشته باشن میتونن این مواد رو به یک قاشق غذاخوری هم تغییر بدن، ولی خیلی خوشمزه میشه. بله. حالا ما به خاطر اینکه وقت از وقت زدیم ما این تغییر درجه فر 180 درجه باشه. از قبل حتما فر رو گرم کنن. طبقه وسط به مدت 40 تا 45 دقیقه کافیه برای پخت این کیک. درجهش هم فرمودین؟ بله 180 درجه. طبقه وسط 45 دقیقه. ما تمام روی این مواد میانی رو با مواد کیکمون میپوشونیم، مرتبش میکنیم، چند تا ضربه هم میزنیم و میذاریمش داخل فر. از اون کیکایی که تقریبا مواد اولیه‌اش تو همه خونه ها هست. بله، هم مواد اولیه یعنی الان هم دوستان اگه همت کنن به خاطر روز این کیکو درست کنن، آره یک ساعت دیگه یک ساعت حاضر میشه. این عصرونه با چای میتونید میل کنید. نوش جون. تقریبا هم کیک کم کالری محسوب میشه خانم. دارچین که خودش اصلا چربی سوزی داره. این کیک رو مرتبش میکنیم. این مواد رویه رو روش و کامل